بعد از وفات تربت ما در زمین مجوی. بعد از وفات تربت ما در زمین مجوی، در سینه های مردم عارف مزار ماست. من هم به نوبه خودم این ضایعه اسفناک رو به جامعه هنری و به خانواده محترم جناب استاد فریدون حافظی تسلیت عرض میکنم. امسال و پارسال متاسفانه سالهای خوبی نبودن برای هنر و هنرمندان و ما شاهد از دست دادن بسیاری از هنرمندان خوب و بزرگ مملکتمون بودیم. من با خانواده استاد حافظی خب سالهاست که مراوده داریم و در ارتباط هستیم و افتخار این رو داشتم که چندین اثر رو از استاد حافظی عزیز اجرا بکنم. و یک نکته‌ای که همیشه عرض کردم، ایشون تا آخرین نفس در راه موسیقی و در راه اعتلاء موسیقی مملکتمون گام برمی داشتند. حدود 4 هفته پیش در بستر بیماری بودن که با من تماس گرفتن، گفتن سالار یک آهنگ جدید برات ساختم، بیا اینو با هم تمرین کنیم که بعد با گروه شما اجرا بکنیم. تا همون لحظه آخر، تا آخرین نفس ایشون در راه اطلاع موسیقی مملکتمون گام برمی داشتن و تا لحظه آخر دست بردار نبودن و عاشقانه اون راه رو دنبال میکردن. و یک اثر بود به نام رقص گیسو که من افتخار این رو داشتم چندین بار با ارکستر ملی به رهبری استاد فرهاد فخرالدینی و با خود استاد حافظی، چون این قطعه رو خیلی دوست می داشتن، من اون رو برای شما عزیزان و به احترام استاد اجرا می کنم. به خدا اگر بمیرم، به خدا اگر بمیرم که دل از تو بر نگیرم، به خدا اگر بمیرم که دل از تو بر نگیرم. برو ای طبیبم از سر، برو ای طبیبم از سر که دوام بمیپذیرم. برو ای طبیبم از سر که دوام نمیپذیرم. من به دوش یار زیبا زیورم، بر سر نگار تاج گوهرم.
تازه روترم همراه نسیم جامه می‌درم در راه تو فکنم دام دلبری فکنم دام دلبری در راه تو فکنم دام دلبری فکنم دام دلبری جان تو بسته شد به کمند تار من شام تار من رفته هر سو تا به هر مو من پریشان هستم از غم آزاد سرخوش و شاد بی جام می هستم بی جام می هستم در راه تو فکنم دام دلبری فکنم دام دلبری من هستم گیسوی سیاه کردم عمر تو تمام دل بستی بر جنبش من دادی بر گردش من متاع جان طاقت و توان در راه تو فکنم دام دلبری فکنم دام دلبری در راه تو فکنم دام دلبری فکنم دام دلبری آفرین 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 باریکلا بسیار سپاس